औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यकी از مسائل هایی که در سوشل میدیا انسان میگرنه منی فیسبوک میگرنه و بعضی اعتراض منه یا اسباب از که میخوای واقعا جواب چی میخوای اعتراض منه یا واسه کو خودغرض استن عمدن نمیتر که مسخره کنه یا مورد تمسخر قرار بده سوال منن برای اردوی ده ما میخوایم رو جواب بدم و یه که چرا امام زمان واقعا ظهور نمونه آیا 313 اصحاب امام زمان علیه السلام پورا نشده؟ آیا د منی نجف اشرف که علما است مجتهدین است منی قوم که مجتهدین است مراجع ازام است قدر زیاد طالب علم هست علما هست و اینا آیا 313 واقعا پورا نشده که امام زمان علیه السلام ظهور کنه؟ جواب ازیر باید خوب دقیق غور گوش کنین که امیدوارم بس دیگه شما اشکال نکنین. یکی توخکو مو د سلسله ظهور امام زمان علیه السلام دو بحث رکست ما باید مد نظر بگیریم. یکی که علامات ظهور چی است که من روایات بیان شده و حدیث بیان شده و یکی که شرایط ظهور چیه. علامات ظهور یکی دجال کی است یا ظهور کده نکده دجال هم ده نم ده که یک گلایده قصه است که دجال کی است سفیانی کی مایا و د یمن کی است جنگ مشه د منی روایات هم ده اوټه مقاماده باشین که ظهور نزدیک است و زن و مرد کی است مخلوط میشه اینها یک بلوک دیگه خاک و خون و جنگ و جدل و طوفان ها زلزله ها قحطی گرسنگی زیاد میشه آگاه باشین که اوټه امام زمان علیه السلام ظهور مونه دیگه چون باشه علامات ظهور که دمنی روایات بیان شده اینها بنا بر ازی است که موشمور آماده کنه برای ظهور اینا علت تامه ظهور نیست اینها اینیه که واقعا ریزن ظهور مینا باشه کاز ظهور مینا باشه یعنی مسئله کاز اند افکت باشه علت قیامت باز معلوم بایتر نیست علامات ممکنه یک وقت پورش نه بازم ظهور نه امام زمان علیه السلام ظهور نکنه یک وقت است ظهور ممکنه ام علامات ممکنه که وقوع پذیر نشنه بعض امام زمان علیه السلام ظهور کنه لذا علامات به عنوان یک هوشدار است یک خطره کی گنتی است که موشمو د کجا قرار گرفته ای مد نظر است ایر موشمو باید توخ کنیم باز باید توخ کنی که مرحله دوم شرایط ظهور شرایط ظهور اگر تکمیل شد اینجی بس کازن افکت مسئله شمایا علت معلول مسئله شمایا و شرایط ظهوری که کم سے کم شرایط ظهوری که دنیا دل چی آماده باشه برای یک منجی برای یک نجات دهنده تنگ بایازی کرایسیس های دنیا از مشکلات دنیا بگه کش که گو کس بای مور نجات بیده خب مومین گرنی که واقعا آیا دنیا در این سطح رسیده یا نرسیده آیا دنیا قلب شی آماده شده که برای یک منجی که بایش نجات بیده آیا آماده شده یا نشده لذا شرایط ظهور این بسیار مهم است که شما را وادار منه که مو آیا واقعا شرایط ظهور آماده کدیم یا نکدیم ما چقدر آماده هستم برای ظهور امام زمان علیه السلام اونو تو چقدر آماده هستی او چقدر آماده هست برای ظهور امام زمان چقدر درو کار مونی درو چقدر تو زحمت میکشی برای ظهور امام زمان علیه السلام اینها مهم است از برای شرایط ظهور یک وقت دیگه ان شاء الله تفصیل ریشمو گفتگو مونم این دو چیز مد نظر ما باید بگیری خب ما این مرحله سوم که واقعا آیا د قوم و د نجف و د دیگه جایا که قدر ما مؤمنین مؤمنات میگنی مجتهدین میگنی آیا از منیز نه 313 نیست واقعا تو که نزانی من 313 نفر که د منی روایاتم ده اینها آماده ما نیست حتی شما تو که د منی مراجع برای مجتهدینم تو کنی که بسیاری از مجتهدین بزرگوار است ما باید احترام از کنی ما باید اینها را باید تقلید کنی در مسائل احکام دینی لیکن 313 خود یک شرایط داره 313 مانند کی باشه مانند یک هستی باشه مانند یک مالک اشتر ولی انسان ها باشه که او کماندر ان چیف امام زمان علیه السلام قرار بگیره که اگر داد نمول کرم زیر پرچم یزو یا زیر دیست زو بیده او بیتن سنبال کنه ممکنه یک مجتهد در مسئله فقه بسیار پیش رفته باشه یک مجتهد در مسئله تفسیر بسیار پیش رفته باشه یک عالم دین لیکن در میدان سیاست در میدان ازی که حکومت چلاو کنه حکومت پیش ببره حکومت داری بیتنه مردم را کنترل کنه قوانین کست جور کنه برای مردم او ارکس جور شده نمیتونه زنی من برادرانی من لذا 313 به معنای ازی که ممو کی مو چاپی
یا مو محوریت حکومت امام زمان علیه السلام که اینا در مختلف جاهای مرکزیت قرار میگیره، محوریت قرار میگیره و دنیا را باید کنترل کنه. یک ملک پاکستان مثال के तौर पर नहीं است، یک ملک افغانستان नहीं است، یک ملک چیزا ایران नहीं است، دنیا هست که از کرایسیس های خون، که از مسائل های خون باید اینا سنبال کنه. امام زمان علیه السلام هر چیز خود معجزه نمونه. امام زمان علیه السلام افرادهای نیاز داره که برنامه ریز باشه، افرادهای باشه که مدیریت که بلد باشه، با شعور و با بصیرت باشه. البته معنیش نه که مجتهدین از ما با بصیرت نیست، با بصیرت دمزو فیلد خو ممکنه باشه. شما تو که دمزی زمان بعضی از مراجع از مو سیاست که حرام است در رفتوشی، خب مجتهد است. خب امام زمان علیه السلام میگه یار این مجتهد تو سلام است، د کارای فقه تو، د کارای دینی تو، لیکن در مسئله ازی که تو سیاست در میگه که دین جدا باشه این ما قبول ندارم. امروز حکومت داری جزئی از احکام اسلام است. چطور ما از سیاست انکار کنم؟ لذا 313 باید افرادهایی باشه که بتونه تمام دنیا را زیر اندر احکامات امام زمان علیه السلام اونا بتونه چلنده بتونه. من تاریخ تو کنی امام علی علیه السلام، امام حسن علیه السلام، دیگه امام های ازمو واقعا 313 افراد نداشتن. امام حسن علیه السلام یکی از اسباب صلح می بود که افرادهای صحیح نداشته، افرادهای مخلص نداشتن، یا اگر مخلص بودک او افرادهایی که مدیریت یا مردم را که حکومت داری که برش کنه او نبودک. لذا امام حسن مجبور شد رفت صلح کرد. یا امام اشتم از مور ولایت هدیره که چی مثلا او را قبول مونه. امام علی علیه السلام وقتی خلفا مایا حق امام علی غصب و حکومت را میگره واقعا درو حضرت عمر درو کدروم جنگ مونه مشوره میده شیره که این کارا کرو، یعنی جنگداری که است قانون چی است، یعنی پالیسی خارجه پالیسی تنت باید باشه، داخله پالیسی تو باید این تر باشه. در دنیای سیاست یک افرادهای آینده مود کار داره که اونها بهتر دنیا را بچلانه. حکومت امام زمان علیه السلام هر جایش که بیله بس بگه کن فیکون تکونی است، از خود باید اسباب دنیوی را مد نظر بگیره. برای زو افرادها نیاز داره. ممکنه منی قومی تر افرادها نباشه، مخلص باشه، ممکنه دیندار باشه، ممکنه نمازخوان باشه، ممکنه تفسیر قرآن که است بلد باشه، لیکن او حکومت داری را و او کماندر ان چیف بودویشی را او مصالحه نشینه باشه. لذا امام زمان علیه السلام ظهور نمونه. و این معنیش نیست که مو اینا رو بگی تو بد استی. خب صلاحیت چی در حد ازی که فقه بخونه، صلاحیت در حد ازی که فلسفه پڑھاو کرد، صلاحیت در حد ازی است که تفسیر قرآن مثال के तौर पर بگه. مو تو کنی یک آقای خامنه‌ای ولی اگر دادنه 20 دنه 30 دنه یا 313 دنه پیدا شونه حتما امام زمان علیه السلام ظهور مونه. اگر اصلا نصر الله ولی علامه نصر الله ولی انسان ها پیدا شونه حتما امام زمان علیه السلام ظهور مونه. تازه در کنار ازی باید دنیا هم تا حدی آماده باشه که این 313 کنار امام زمان علیه السلام باشه و دنیا پذیرش از ظهور را قبول کنه. بسیار از افرادها قبول نمونه. زنی من برادرانی من، لذا شرایط ظهور بسیار مهم است که یکی شرایط ظهور میگه که 313 با انزی شرایط، با انزی کاراکتریستیکس، با انزی خصوصیات، با انزی صلاحیت هایی که حکومت داری بیتنه اونها باید پیدا شونه. و واقعا آدم توق مونه حقیقت داره که او شاید مو نمیگنی اوتر پیدا نموشه، پیدا نشده تا اول. این مذهبیار بعضی مذهبیار بیگر، بعضی از افرادها بیگر که اگر یک شما طرف کارای فلاحی توجه میده بس نماز از گرشی موره، یعنی نماز در نماز خصوص است، اگر در نماز است کارای فلاحی از گرشی موره. طرف کوریخ توجه میده چیم شه زیاد چی موره، چیم خود توجه میده طرف دستایش زیاد چی موره، در حالی که یک کسی که انسانی کامل میشه باید تمام اعضا و جوارح طرفش توجه بده. لذا این چیزا رو باید ما شما مد نظر بگیری برادرانی من، عزیزانی من، که از بعد ما میتونی بگی که امام زمان علیه السلام چرا ظهور نمون. البته علامات ظهور چی است ما بیانم کدوم تقریبا کم مختصر شرایط ظهور تفصیل ما ان شاء الله بیان مونم. امیدوارم اونایی که سوال کده حتما طرفش توجه مونن و تا یک حدی ساتیسفای شده باشه، تا یک حدی مطمئن شده باشه. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.